به نام نامی یزدان. به نام نامی یزدان. فقط خدا کنه این دختره لیاقت مهران رو داشته باشه. مهران خیلی دوستش داره. انشالله خوشبخت. میان این همه خوبان. برای زیستن با تو. برای زیستن با تو. میان این همه گواهان. میان این همه گواهان. بر لب آرم این سخن با تو. داداش ما رو ببین تو رو خدا. این همه انتخاب داشت، ببین کیو گرفته. بابا چشه مگه دختره بیچاره کج گله است؟ نمیدونم چشه، ولی من اصلا از روز اول هیچ حس خوبی به این دختره نداشتم. خب بینوش جو نده الکی دیگه. واسه شون آرزوی خوشبختی کن. وفادار تو خواهم ماند. داداش بینوشم خیلی بد میده. پذیرا میشوی آیا؟ پذیرا میشوی آیا؟ بی زحمت اون میکروفون رو چند لحظه به من میدی؟ خیلی خیلی خوش اومدید به مراسم ما. مزین فرمودید. یه مسئله هستش که میخواستم اینجا با شما هم در میون بذارم. بی زحمت این یه هدیه ناقابلیه که میخواستم تقدیم همسرم کنم. نمیخوای بازش کنی؟ هر چی که از سمت تو باشه برای من با ارزشه. این سند ویلای دوپلکس کردانه. قابل سر نداره. رافش به خدا این دختره داداش نازنین منو جن و جادو کرده. و از چیزی شدی عصبانی شدی؟ جانم آبجی میشه دقیقاً به من بگی چی کار داری میکنی؟ چی کار میکنم؟ سند 20 میلیاردی باغ کردانو زدی به نام این دختره؟ این دختره کیه؟ این دختره دیگه عروس خانواده است. عروس خانواده کدوم عروس؟ مهران چند وقته میشناسیش؟ کلا 1 سال نمیشه. به 1 سال نیست، به عمق رابطه است. عمق رابطه؟ مواظب باش موقع تو عمق رابطتون غرق نشی. هر باغچه‌ای رو بیل بزنی امکان نداره از توش کم در نیاد. گذشته هر کس هم به خودش ربط داره. همینطور که گذشته من به اون ربطی نداره. آره راست میگی. ولی گذشته داریم تا گذشته. منظورت چیه؟